بسم الله الرحمن الرحیم. در مضمون فیزیولوژی در خدمت شما هستیم برای محصلین سمستر ششم که به صورت ویدیو اسلاید خدمت شما عزیزان ارائه میشه. خب در هفته 13 مضمون فیزیولوژی نباتی در خدمت شما عزیزان هستیم. خب مطالبی که در این جلسه مورد بحث قرار خواهد گرفت، ابتدا مرور درس گذشته در رابطه با تنظیم تراکم بوته جهت حصول عملکرد مناسب خواهد بود. بعد از او میاییم در مورد خوابیدگی، عامل دیگر گیاهی که مؤثر است بر میزان تراکم بحث خواهیم کرد و سپس کاهش لقاح میوه را نیز خواهیم گفت و توضیح خواهیم داد که چگونه مؤثر است بر میزان عملکرد و تراکم چگونه ممکنه مؤثر باشه بر میزان کاهش لقاح میوه ها و تشکیل میوه و دانه. سپس به عوامل محیطی مؤثر به تراکم خواهیم پرداخت و در انتها نیز جنبندی از مطالب ارائه شده خدمت شما گفته خواهد شد. اما انتخاب تراکم مناسب به عوامل مختلفی بستگی دارد. ما جهتی که تراکم مناسب داشته باشیم نیازمندیم اول عوامل گیاهی به اندازه بوته. آیا نوع محصول ما چه نوع محصولی هست؟ اندازه بوته ما بسیار مهمه در تنظیم تراکم. عامل دیگر مؤثر بر عوامل گیاهی پنجه‌دهی است. آیا بوته های ما تولید پنجه میکنن یا نمیکنن؟ این مؤثره که آیا کمبود تراکم از طریق پنجه زنی جبران میشه یا جبران نمیشه. مسئله بعدی، آیا تراکم که ما میخوایم تنظیم کنیم افزایش بدیم تا چه اندازه افزایش میتونیم بدیم؟ آیا محصول ما دچار خوابیدگی یا ورس میشه یا نمیشه؟ این خود از این مهم هست، چون اگر ما تراکم را بیش از حد اضافه کنیم ممکن است باعث ورس یا خوابیدگی بشه و در نتیجه محصول کاهش پیدا کنه. بعد تراکم در حد مطلوب باید اضافه بشه. مسئله بعدی، آیا افزایش تراکم بر میزان کاهش لقاح یا تلقیح دانه ها و تولید محصول مؤثر است یا مؤثر نیست؟ پس بنابراین اینها عمده‌ترین عوامل گیاهی بودند که مؤثر بودند بر تنظیم مقدار تراکم یک محصول یا یک نبات. علاوه بر این عوامل محیطی نیز مؤثر است. آیا تابش خورشید به قدر کافی داریم؟ در نیمکره شمالی هستیم یا در نیمکره جنوبی؟ در نزدیک قطب هستیم، تراکم چطوری باشه؟ در نزدیک استوا باشیم، چطوری باشه؟ تابش خورشید بسیار مهم است. فصل سال مهم است. کشت بهار است، کشت پاییزه، نحوه تابش ما چگونه است؟ میزان رطوبت ما چطوری است؟ رطوبت خاک آیا به قدر کافی داریم تراکم را افزایش بدیم یا نه؟ حاصل خیزی خاک ما آیا به حد مناسب هست که ما بتونیم افزایش بدیم تراکم را یا نه؟ خب اینها مواردی هست که ما به تدریج به اونها میپردازیم جهت این که یک انتخاب مناسبی از تراکم داشته باشیم. و اولین عامل گیاهی اندازه بوته است. اندازه بوته معرف سطح برگ در گیاه است. هرچه گیاه ما بزرگ و عظیم الجثه باشه سطح برگ از اون هم بیشتر است. دو تا نبات با هم در نظر بگیریم. به طور مثال یکی جواری دارای برگ های بسیار بزرگ و عظیم الجثه و نبات دیگر مثل یولاف یا مثل گندم و یا حتی برخی نباتات دیگر در این. پس تفاوتی وجود داره بین تراکمی که ما انتخاب میکنیم برای یک نبات عظیم الجثه مثل جواری با یک نبات مثل گندم و جو و یولاف. اندازه بوته معرف سطح برگ در گیاه. ارقام مختلف گیاهان ممکنه دارای سطح برگ‌های متفاوتی باشند.
خب خود همین جواری هم که ما بگیم عظیم و جثه هست به تراکم از اون نسبت به گندم فرق میکنه. از طرف دیگه خود جواری ارقام مختلفی داره، انواع مختلفی داره و سطح برگ‌های اینها ممکنه با هم متفاوت باشه. برخی ارقام هایبرید جواری که در قسمت‌های شمال آمریکا کشت میشه نسبت به اونهایی که در جنوب کشت میشه 1 تا 3 برگ کمتر داره، برای که طول فصل رشد شمال کمتر هست و در جنوب بیشتر هست. بنابراین این بسیار مهم است که اندازه بوته و ارقامی که ما مورد استفاده قرار میدیم. مسئله بعدی زاویه برگ ها هست. آیا نبات ما یا ارقامی که ما داریم زاویه برگ ها چون که قبلا گفتیم نسبت به حالت افق آیا زاویه ازی چگونه هست؟ آیا برگ های ازی به سمت صفر تمایل داره یا به سمت 90؟ در اونجا گفتیم که هر چی زاویه برگ ها از حالت افق به سمت 90 تمایل داشته باشه، به سمت 90 درجه یا به سمت خود ساقه نبات، ما تراکم بیشتری میتونیم در نظر بگیریم. به خاطر چی؟ به خاطر که میزان شاخص سطح برگ یا اله‌های از او بیشتر خواهد بود. اله‌های بیشتر در اله‌های بیشتر میرسه به اله‌های مطلوب یا اله‌های بحرانی. اله‌های مطلوب یا اله‌های بحرانی اله‌هایی بود که در آن 95% انرژی تابشی خورشید جذب میشد و مقدار CGR در حد اکثر مقدار خود بود. بنابراین زاویه برگ‌ها بر اندازه بوته بسیار مؤثر هست که زاویه برگ‌ها چگونه باشه. نباتی که برگ‌های رو به حالت افقی هست ما زیاد نمیتونیم تراکمت زیاد کنیم به خاطر اینکه برگ‌ها روی هم دو قطار در کنار هم قرار میگیرن و ما نمیتونیم بیش از حد زیاد کنیم. تغییر تراکم بر اساس زاویه برگ‌ها است. هر چه زاویه برگ‌ها به سمت عمودی بیشتر شود ما میتونیم تراکم را افزایش بدیم و اضافه کنیم. عامل دیگری که مؤثر بر میزان محصول ما و تراکم ما مسئله پنجه‌دهی هست. چنان که در شکل سمت چپ مشاهده میشه میبینید 4 تا محصول مختلف در کنار هم نشان داده. اول سمت راست جواری، دوم سرگم، سوم سویا یا سریبی و چهارم یولاف. تراکم های از اینا متفاوت است به طوری که میبینید تراکم جواری 24,000 بوت در ایکر 4,000 متر مربع در اصل میشه ضرب در دونیم کنید بر اساس هکتار میشه 10,000 متر مربع، ضرب در دونیم بکنید میشه 48,000، 48 و 12 میشه 60,000 بوت در متر مربع. ما جواری را با تراکم 60,000 بوت در متر مربع میتونیم کشت کنیم، ولی یولاف گفته 1,000,000 نبات در هر ایکر، ضرب در دونیم یعنی دونی یولاف، گندم، جو حداقل 2,500,000 بوته در هکتار است. پس تراکم جثه نبات مؤثر بر تراکم. سرگم حدود 260 تا به 120 تا 150,000 بوته در هکتار میتونید کشت کنید، در حالی که سویا را به حدود 400 و تقریبا 402 مثل میشه 300,000 حدود 400,000 بوته در هکتار میتونید کشت کنید. پس بنابراین اندازه بوته ها میبینید بسیار متفاوت. 60,000 جواری و 2,500,000 گندم و جو و یولاف. اما مسئله پنجه‌زنی افزایش سطح برگ از طریق پنجه ها. گاه ممکنه نبات ما مسئله پنجه‌زنی داشته باشه. ما اگر تراکم
گندم را کم کش کنیم پنجه میزنه، جای خالی را پر میکنه. سطح برگ از طریق پنجه ها به حساب جبران میشه. تنظیم تراکم گیاه با پنجه زنی در مورد گندم، در مورد سرگم و غیره نباتات جو و امثال این ما داریم که اینا اگر ما تراکم کمر بکاریم خودش پنجه میزنه و تراکم کمر جبران مقداری جبران خواهد کرد. البته با توجه به شرایط باید در نظر داشته باشیم که آیا از طریق عملکرد را از طریق تراکم ما افزایش بدیم تعداد بذر یا از طریق پنجه زنی. مسئله بعدی افزایش تراکم باعث هرچه ما تراکم را بیشتر کنیم پنجه زنی رو کاهش می‌یابه. بنابراین با توجه به شرایط فصل کشت و نوع بوته ما که پنجه زنی تا چه حد مناسب هست باید تنظیم تراکم بشه که از طریق افزایش بذر کشت بذر ما تراکم زیاد کنیم یا از طریق پنجه زنی. ما افزایش تراکم عملکرد دانه در سرگم افزایش میده. ما هرچی تراکم زیاد کنیم عملکرد دانه در سرگم افزایش پیدا میکنه. خب حالا ما بیاییم در منحنی هایی که در سمت چپ قرار داده شده میبینیم. در مورد جواری هست. در مورد جواری قسمت بالا یا ذرت یا جواری نشان داده شده که ما تراکم اگر از 6000 بوته در ایکر تراکم گیاهی رو به 12000 برسانیم عملکرد دانه ما از 100 به 150 میرسه. اما اگر از 12000 به 18000 نبات در ایکر ما برسونیم عملکرد دانه خیلی افزایش پیدا میکنه و تعداد سنبله ها در ایکر هم افزایش پیدا میکنه. اما میبینید که وزن سنبله ها یک کمکی ممکنه کاهش پیدا کنه و تعداد سنبله در گیاه هم مقداری کم میشه. اما عملکرد دانه عملا به تعداد سنبله ها در ایکر بسیار افزایش پیدا کرده. این نشان میده که گیاه جواری ما افزایش تراکم باعث افزایش عملکرد دانه شده، محصول دهی شده. پس با افزایش تراکم ما میرسیم به محصول بالاتر. این نشان میده که جواری خصوصیت پنجه زنی نداره. اما در مورد سرگم در پایین وقتی از 13000 تراکم 13000 گیاه در ایکر یا از 32000 بوته به 128000 میرسانیم به 128000 بوته در هکتار مقدار عملکرد دانه مقدار کمی اضافه میشه و وقتی که از 128000 به 256000 بوته در هکتار میرسونیم عملکرد دانه عملا تغییر چندانی نکرده با وجودی که تعداد خوشه‌ها در ایکر زیاد شده ولی عملکرد دانه تغییری نکرده. این شیر نشان میده و وزن دانه ها هم تغییر چندان کاهش اما تعداد دانه در خوشه‌ها به شدت کاهش پیدا کرده. تعداد خوشه زیاد شده، تعداد دانه در خوشه کم شده. این دوتا اثر یکدیگر را خنثی کرده. وزن دانه هم تغییر چندان نکرده و در نتیجه عملکرد دانه هم تغییر چندان نکرده. زمانی که از 128000 تراکم 2 برابر کردیم به 226000 رساندیم. این نشان میده که نبات در 128000 تراکم پنجه زنی داشته خودش برسونده به 226000. نیازی نبوده که ما با کشت این مسئله رو جبران کنیم. پس بنابراین مسئله پنجه زنی بسیار مهم است در رابطه با نباتات، باید توجه بشه و بر اساس این خاصیت پنجه زنی تراکم مناسب تنظیم بشه. خب آبی خوابیدگی یا ورس یا چپه شدن عامل گیاهی دیگری هست که مؤثر بر انتخاب تراکم. با افزایش تراکم هرچه ما تعداد بوته در واحد سطح را افزایش بدیم
باعث میشه جهت کسب نور نباتات ساقه از اونها ضعیف بشه و قد از اونها و ارتفاع از اونها افزایش پیدا. بنابراین اگر تراکم را بیش از حد ما افزایش بدیم، خود با خود در اثر ضعیف شدن باعث چی میشه؟ باعث چپه شدن میشه. یعنی نباتات ما میخوابه، مسئله خوابیدگی ایجاد میشه. به این موضوع در رابطه با گندم بسیار مهم هست. جهت جلوگیری از ورس یا خوابیدن، استفاده باید بشه از ارقام یا ورایتی هایی که دارای ساقه های قوی باشند و مقاوم باشند به لاجینگ یا خوابیدگی. همچنین خوابیدگی باعث کاهش میزان محصول میشه، کاهش عملکرد میشه، به خاطر که مقدار از اینها چپه میشه و برداشت از اینها همراه با کمباین ها و یا ماشینالات امکان پذیر نیست و مشکل هست. موضوع دیگه، خوابیدگی باعث میشه که میزان عملکرد بیولوژیک یا میزان ماده خشک کل نیز در اثر ریزش برگ ها کاهش پیدا کنه و این در رابطه با نباتاتی که به هدف تولید عملکرد بیولوژیک هست یا علوفه‌ای هستند برای ما بسیار مؤثر است. پس بنابراین باید توجه داشته باشیم که افزایش تراکم در حدی صورت بگیره تا این که باعث خوابیدگی یا لاجینگ یا ورس نشه، زیرا که باعث کاهش عملکرد خواهد شد و از طرف دیگه باید نسبت به استفاده از ورایتی ها یا ارقامی که مقاوم هستن به چپه شدن از اونها استفاده بشه. اما عامل دیگری که مؤثر بر عامل گیاهی که مؤثر بر میزان انتخاب تراکم مناسب، مسئله کاهش لقاح میوه ها است. هرچی تراکم افزایش پیدا میکنه باعث میشه که گل و میوه در هر نبات کاهش پیدا کنه. برای چی؟ به خاطر اینکه یک رقابت ایجاد میشه در اندامهای مختلف و در بین منتها، بنابراین باعث کاهش گل و میوه خواهد شد در کسب مواد غذایی. در نهایت باعث کاهش عملکرد از طریق کاهش مواد فتوسنتزی ذخیره شده در دانه خواهد شد. پس بنابراین باید ما تراکم را در حدی استفاده کنیم و افزایش بدیم که به عملکرد کل ما ضربه نخوره و باعث کاهش شدید تولید دانه و میوه نشه. خب تا اینجا ما مطالبی که صحبت کردیم عوامل گیاهی مؤثر بر تراکم بود. اما عوامل محیطی مؤثر بر تراکم بوته ببینیم چی هست. عوامل محیطی مؤثر بر تراکم بوته میتونه مهمترین این عوامل شامل تابش نور آفتاب باشه، رطوبت باشه، حاصلخیزی خاک باشه، علف‌های هرز باشن. اینها عوامل محیطی هستند که میتونن تاثیرگذار باشن بر تراکم مطلوب بوته و در نتیجه باعث تاثیر بر میزان محصول دهی باشه. تابش خورشید بسیار مهم است. اگر ما نور کافی نداشته باشیم در نتیجه محصول مناسب نخواهیم داشت. خب حالا این عامل میتونه چی باشه؟ در جهت تنظیم تراکم برای ما مهم باشه. ما باید تراکم را طوری تنظیم کنیم که حد اکثر استفاده از تابش نور آفتاب را داشته باشیم و سریعا سطح زمین را پر کنیم و بپوشانیم از یک لایه از برگ. دوم مسئله رطوبت خاک است. اگر رطوبت کافی نداشته باشیم خود به خود میزان محصول کاهش خواهد یافت. بنابراین باید تراکم را طوری تنظیم کنیم که با توجه به میزان رطوبت، اگر بارندگی هست و یا آبی که در دسترس داریم، باید بر اساس از او
تنظیم بشه. بنابراین باید توجه داشته باشیم که در رطوبت‌های کم تراکم کمتر و در رطوبت بیشتر تراکم بیشتر را استفاده کنیم. مسئله حاصلخیزی هم همچنین میتونیم در خاک‌های حاصلخیز و در شرایطی که ما کود یا مواد مغذی برای نبات اضافه میکنیم میتونیم تراکم را بیشتر و در شرایطی که خاک ما فقیر هست از مواد غذایی ما تراکم کمتر را استفاده کنیم. عامل دیگر مسئله علف‌های هرز است که در استفاده از عوامل محیطی با گیاه زرعی رقابت میکنند. اگر ما علف هرز زیادی داشته باشیم بنابراین نباتات ما را خفه خواهند کرد. باید تراکم را طوری تنظیم کنیم که نباتات علف‌های هرز ما تحت کنترل باشند و باعث سایه اندازی بر اونها بشه. نبات اصلی ما بر علف هرز سایه اندازی میکنه و مانع رشد علف‌های هرز بشه. بنابراین اینها عواملی بود که به طور مؤثر بر میزان تراکم و انتخاب تراکم مناسب مؤثر بودن. خب در اینجا میرسیم به پایان مطالب ارائه شده در این جلسه. اگر سوال باشه ما در خدمتیم. در این جلسه مطالب در رابطه با تغییرات میزان عملکرد با توجه به تراکم و عواملی که مؤثر بر تنظیم تراکم صحبت شد و باید با توجه به هدف اقتصادی که هست که عملکرد اقتصادی هست و عملکرد بیولوژیک تراکم مناسب تنظیم شود. همه شما را به خداوند کریم می سپاریم. توجه شما را به منابع مورد استفاده خواهانیم که در زمینه مطالعات لازم را به عمل بیاریم. خیلی تشکر. خداحافظ.